بسم الله الرحمن الرحیم افوض امری الی الله ان الله بصیر بالعباد رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی الهی انطقنی بالهدی و الهمنی التقوی. هدیه به پیشگاه با عظمت سید الشهدا علیه السلام صلوات هدیه بفرمایید. عرض ادب و تسلیت به پیشگاه مقدس حضرت بقیت الله الاعظم روحی و ارواح العالمین له الفدا و عجل الله تعالی فرجه الشریف. صلوات دیگری محبت. وقتی خبر حکومت یزید به سید الشهدا رسید، یه عبارتی فرمود که کسی اون روز متوجه نمی شد. فرمود و علی الاسلام السلام، با اسلام باید خداحافظی کرد دیگه. اذ بلیت الامة براع مثل یزید، حالا که گرفتار یزید شدیم. اگر ملاک دینداری معلوم نباشه نگاه میکردن که سالی که امیرالمومنین حاکم بود مسجد کوفه ظرفیتش 40,000 نفری بود. سالهای قبل از سید الشهدا دوره زیاد ابن ابی 100,000 نفری بود. مسجدها پر، زکاتو میگرفتن، اگر کسی هم نمیداد اعمال قانونش میکردن، میگرفتن، زکات پرداخت میشد. تقریبا تمام احکام فقهی، آیتم ها، صدرش، همه اینا بود، هر چیزی که ما داریم ظاهرا. لذا اونا اعتراض میکردن به سید الشهدا. تو ذهنشون هم این بود که این یا افراطگراییه یا تندرویه یا یه اشتباه محاسباتیه. فریبت دادن کوفیا، بهت خلاصه تصویر دروغین نشون دادن، حکومت طلبی تو را نستجیر بالله تحریک کردن، دنیا خواهی تو تحریک کردن نستجیر بالله. تو ذهنشون این بود، یعنی عوض این که با حضرت همراهی کنن نهی از منکر میکردن سید الشهدا. شبیه این واقعه برای حضرت زهرا هم رخ داد. اونجا که دیگه در 15 روز 20 روز بیشتر نگذشته بود از شهادت پیغمبر، صدیقه طاهره سلام الله علیها فرمود سمل جلباب الدین، لباس دین پوسید، تمام شد. چیزی هنوز اتفاقی نیفتاده. تا کسی با دقت مسئله رو نگاه نکنه، حتی در عصر ما واقعه کربلا رو دقیق نمیتونه تحلیل کنه. تحلیل کربلا جزو سخت‌ترین کارها در پژوهش‌های تاریخی. بین بزرگان شیعه از یک جریان فکری هم اختلاف نظره، وای به حال بقیه. امروز بیشتر مسلمین غیر شیعه اصلا امام حسین و کربلاشو ولو براش گریه کنن یه خطای محاسباتی میبینن، چون نمیتونن تحلیل کنن. من چون فرصت کمه و قدر شما معطل شدید و من در این 5-6 سال 7 سال اخیر یادم نمیاد محرم و صفر جای دیر رسیده باشه. جلسه شما قرار بود یه مکان دیگری باشه، بعد به یه مصلحتی جابجا شد، فاصله 2 جلسه ما زیاد شد متاسفانه. انشالله که فردا اینجوری نشه. لذا مقدمه بحثم و یه نیم ساعتشو زدم. من عادت ندارم زیر 80-90 دقیقه حرف بزنم. حالا اونو بعداً مقدمه رو عرض میکنم. فعلا از اینجایی که ورود بحثه نگاه کنی. امام حسین علیه السلام دین اسلام تمام شد، اون برام میگه همه چی سر جاش. بخواد نهی از منکر کنه، امام حسین نهی از منکر میکنه که میگه آقا چرا آرامش مردم به هم میزنی. حتی زنان تو خونه نهی از منکر کردن امام حسینو. یعنی خانومایی که
مجازی اون روز طلبگی درس میخوندن. عمرو بنت عبدالرحمن شاگرد مجازی عایشه است، نامه نوشت که اتق الله ولا تخرج عن طاعت امامک، از خدا بترس و از طاعت امامت خارج نشو. نهی از منکر کرد امام. از این طرف هم سید الشهدا صلوات الله میفرماد که اسلام از بین رفت. اونهایی که نتونستن اینو درک کنن دقیق، حتی بعضی از عزیزانی که داخل مکتب فکری ما اهل بیت هم هستن، میگن چی شد که یه اینجوری شد؟ میگن یزید شراب میخورد. من کعیر میزنم هر وقت میگن یزید شراب میخورد، که نه مثلا بقیه سلاطین بنی امیه و بنی عباس زمزم فقط میخوردن. اونا چه چیزی کوفت میکردن؟ چرا ائمه با اونها اینجوری نکردن؟ معاویه علنی شراب نمیخورد، هم علنی شراب میخورد هم بت میفروخت. بعضی وقتا برای اینکه بتونن اون تحلیل رو درست کنن میگن معاویه چیزای رعایت میگه زمان یزید ورق برگشت. اگر ما چون این فکر کنیم ناچاریم ما هم رفتار سید الشهدا رو وقتی متوجه نمیشیم خطا ببینیم، و چون معصومه نمیخوایم خطا ببینیم باید بگیم سری است که جز خدای کس ندانه. دقت میکنین؟ چون مسئله رو تحلیل کردنش مشکله. حالا من میخوام از یه زاویه که امشب فرصت داریم، از یه بنزه فرصت امشب، از یه زاویه عرض کنم که شما فکر کردید یا من فکر کردم که مثلا کربلا یک حادثه استثنایی تکرار نشدنی، بی سابقه، بی رویه، فکر نشده، خشم 4 نفر یهود وحشیگری کردنه. ابدا اینطوری نیست. اگر کربلا ظلم بزرگیه چون نسبت به پسر پیغمبر این اتفاق افتاده، وگرنه این رفتار قبل و بعدش هی تکرار می شده. یه وقتی آقا یه آدمی خیلی خوش اخلاق منطقی بچه هیئتیه، یهو نگاه میکنی میگن نستجیر بالله، چاقو کرد تو شکم یکی، بری باهاش صحبت کنی میگه آقا مثلا عصبانی شدم، خون جلو چشم، نفهمیدم چی شد، اینم که دستم بود نمیدونم چی بود اصلا، اونجا چی بود بیا خورد اونجوری شد. یعنی از قبل طراحی، اما کربلا از قبل طراحی شده بود. اسب تازوندن به سینه و پشت سید الشهدا صلوات الله علیه قبلا در نامه عبیدالله ابن زیاد قبل از جنگ بخشنامه کرده. دقت کرد؟ یعنی یهو اون روز عصبانی بودن، زیاد بودن، بزنن بگن هر کاری دلمون خواست بکنن، نبود. همش از قبل معلوم بود. همه در بخشنامه معاویه عبیدالله زیاد ملعون اینه که دستور میدم که همه رو مسله کنی. بعد نسبت به امام حسین دستور خاص داد. از قبل، نه روز عاشورا خشم اینا همین جوری بودن. 100 بار اینا رو برمیگردونی روز عاشورا همین کارو میکردن. اینطوری نبود یک خشم فوران کرده کینه ناگهانی باشه. این از کجا به وجود اومده؟ سال بعدش رو شما نگاه کنید، روز عاشورا، روز حره معلوم شد که امام حسین چی میفرمود که اصلا اسلام نیستین. چون اسلام فقط 4 تا قید داره دیگه، خط قرمزی توش هست. این جنگ عاشورا و واقعه حره با مرامنامه های جاهلی هم نمیخوند. بچه رو با تیر بزنن، روز ماه حرام حمله کنن، عرب اسیر بخوان بگیرن، ادعا کنن عرب میخوان کنیز بگیرن. هم چیزی نداشتیم، در جاهلیت هم نداشتیم. اینا خلاف قاعده عمل کردن، حتی خلاف قاعده بت پرستا. بعضی جاهاش خلاف قاعده اونا هم بود. سال بعدش هم تو حره گفت 3 روز آزاده، رفع القلمه، 3 روز هر کاری خواستید بکنی. یعنی اسلام نیست. تو جنگ معلومه. یه وقتی فرصت بود عرض میکردم که تمام آیات قرآن که راجع به جنگه جای آموزش عمیق مفاهیم دینیه اتفاقا. چون تو جنگ که خشم و حب و بغض و اینا شدت میگیره، معلومه که اون آموزه های شما قید میزنه به دستت، به پات، به فکرت، یا نه هر کاری دلت میخواد میکنی.
طرف خیلی الهی قلبی محجوب و مؤدبه، وسط دعوا دیگه هر چی از دهنش در بیاد، هر کاری از دستش بر بیاد. میگم تو چه دینداری بودی؟ دیندار کف نفس پیدا میکنه، هر جای هر کاری نمیکنه چون دین داره. اسلام دست باشه بسته به قول معروف. اینا ابداً در اختیار خودشون بودن با ذکر صلوات. عادی بود، این دین نبود اصلا، اسلامی به کار نبود. برای اینکه این جا بیفته، این یه کار تکراری از پیش تعیین شده مرامی حاصل یک فکر و اعتقاده. من یه مثال دیگه برای شما میزنم از 20 سال قبلش تا بعداً یه مقدماتی توضیح بدم. الان یهو رفتیم وسط شکم بحث. اینی که ما خیال کنیم یزید بود که در کربلا وحشیگری کرد، یزید هم انداخت گردن عبیدالله، گفت این عبیدالله فلان فلان شده ناپاکزاده بود که اینجوری عمل کرد. این فقط برای اینه که شما نتونی مسئله رو بفهم. گناه انداختن بغلی بگیرش کردن. یزید اینجوری بود، اونم بگه عبیدالله اینطوری بود. وای عبیدالله اینطوری بود چرا؟ تا وقتی زنده بود این یزید ملعون عزل نشد. خیلی روشنه، یه مرامه. ما در دهه اول 11 شب سعی کردیم این رو توضیح بدیم که حالا به اندازه که اینجا مجبور بشم نیاز بشه مقدمه وصلیه میزنم. کسی خاص اونجا متنش و صوتش اینا هست که بگیم زمان پیغمبر 2 حزب وجود داشت که این 2 حزب هر دو هم میگفتن مسلمانیم و تدین داشتند و اسلام داشتند و مناسک داشتند و قرآن رو میگفتن قبول داریم، پیغمبر رو میگفتن قبول داریم. زمان خود پیغمبر، همون زمان پیغمبر از هم جدا بودن، هر دو برای نابودی اون یکی تلاش میکردن. حالا با خلوص نیت یا با نفاق کار ندارم، ولی هر دو تلاش میکردن. هر دو داشتن خودشون رو پیغمبر اثبات میکردن. یکی در جنگ ها با پاره شدن بدنش و ثبات قدمش، یکی با یه روش دیگه. تفاوت این دوتا هم در میزان محبتشون به پیغمبر بود. هر کدوم اینا توضیحات مفصل داره. این جریان، این 2 جریان بعد از اینکه پیغمبر از دنیا رفت، یکی حاکم شد، یکی به گوشه رفت. اونی که حاکم شد همه قدرت حکومتی و عناصر سیاسی اجتماعیش رو به کار گرفت که بگه این اسلامه. اونی هم که به گوشه رفت همه تلاشش رو کرد که بگه اونی که اسلامه، اونی که دست منه و نذاش نابود بشه، تموم بشه. یه طرف شد یه رودخونه خروشان چون قدرت دستش بود، یه طرف شد یه آب باریکه. چند بار تلاش کردن آب باریکه رو قطع کنن، حضرت زهرا رو کشتن مثلا. اینا با هم تفاوت‌های فاحشی داشتن به قدری که اگر یکیش اسلام باشه اون یکیش اسلام نیست. اینقدر با هم فرق داره. و اینا نگاهشون به امام حسین علیه السلام انقدر متفاوته که انگار شما با 2 تا حسین ابن علی طرفی. انقدر نگاه به کربلا متفاوته انگار با 2 تا کربلا طرفی. اینقدر فرق میکنه، هیچ ربطی به هم نداره. همون جور که حضرت زهرا فرمود، سید الشهدا فرمود. روز عاشورا معلوم شد که خیلی با هم متفاوتن. یه طرف هم خود سید الشهدا هم حتی یارانش، مثلا زهیر تا 15 روزه چقدر با امام حسین رفیق شده. مسلم ابن اوسجه بیشتر. رفتن وسط میدان گفتن ما که تا ساعتی بیشتر زنده نیستیم، ولی خودتون رو بدبخت نکنید، دلم براتون میسوزه. یه طرف نسبت به وحشیای دشمن دلسوزه، نصیحت میکنه، میگه ما رو که میکشید انقدر ما هم که کنار نمیریم، وضع معلومه، 1 ساعت دیگه، نیم ساعت دیگه، 2 ساعت دیگه کار تمامه، خودتون رو بدبخت نکن. این یه طرفه. خود امام حسین هم نمیگه، یعنی طیف داره، حتی یارانش هم اونجوری هم دلسوزن. طرف دوم میاد جلوی خیمه، جلوی دخترای سید الشهدا آب میریزه رو زمین، رحم نمیفهمه اصلا یعنی چی. اینو اقتدار میبینه، ربطی به هم نداره این 2 تا جریان.
این دوتا جریان سال 60 بگیم که وجود اومدن، دیگه نمیتونیم ما دین را تحلیل کنیم. انقدر بین این دو جریان فاصله است، دستگاه معرفتی و اون جریان حاکم به قدری فشار آورد که مردم دوچار اختلال شد دستگاه معرفتیشون. شما اگر ببینی یه نفر بین عقیق و فیروزه و برلیان و شن فرقی قائل نیست، چه اتفاقی باید براش افتاده باشه؟ 8 ماه، خیلی عجیبه، 8 ماه مذاکرات حکمیت طول کشید تا ببینن علی حق یا معاویه. یعنی بین جوهر الجواهر، در شاهوار با ریگ کثیف 8 ماه نشستن تحلیل بررسی کردن کدومش خوبه. این دستگاه معرفتی آسیب دیده دیگه. من که داشتم میومدم اینجا سر دوراهی اگر راه رو گم کنم شانسی بیام 50% درست میام، یکیشو میام دیگه. اما اگه با ویز و نشان و فلان بیام و او مسیر رو خطا بگه حتما خطا میرم. درسته؟ قطب‌نما وسط بیابون داشته باشی، به قطب‌نما نگاه کنی، قطب‌نما چپه نشون بده، شما قطعا گمراه میشی. دینی که عناصر هویت بخشش رو چپه کنن، تعبیر امیرالمومنینه کفر والغنم مقلوبن، مثل پوست گوسفند رو بکنن چپه، همه چیز چپه میشه. لذا وقتی میگه به راست برو، این اون دیبیه همه چی رو چپه بهت میگه و اونی که اینو دین حساب کنه هرچی بهش گوش بده منحرفتر میشه. آخوند اون دین از عوامش گمراه تره چون پایبندتره به اون انحراف. اونی که به روایاتش معتقده منحرفتره تا بقیه، چون روایت پیغمبر نیست. حالا با این مقدمه من یه مثال رو عرض میکنم شما ببینید که اصلا کربلا تکراریه. عظمت مصیبت تو کربلا اینه که اون غلط رو با پسر پیغمبر و دختر پیغمبر کردن، وگرنه این جریان هر وقت به یه جنگ میرسید به اسم دین همین کارو میکرد و یکبرون به ان قتلت، میکشتن، الله اکبر هم میگفتن. تدین بود. و یکبرون به ان قتلت و انما قتلوا بکت تکبیر و تهلیل. با اینکه الله اکبر رو داشتن سر میبریدن الله اکبر میگفتن، فهم میکردن دینداری. اونی که به این معتقد تره بیشتر گمراهه. لاابالیه در این تدین وضعش بهتره. خطرش اینه که آدمیزاد همینجوری فطرتاً جبلی یه ذره رحم و مروت داره. من یه مثال بزنم، مثالم برعکسه. ماها یه سوسک هم نمیتونیم بکشیم، بعد اگر مثلا خبر بیاد این ترامپو زدن میگیم الحمدلله. آدم خشنی هستی شما. یه چک میتونی ببینی کی میزنن؟ نمیتونی، ولی چون اونو جرثومه فساد میبینی میگیم به هلاکت رسید الحمدلله. چون این آدمی بود که وجودش باعث ظلم به دیگران بود. دین خشونت را میتواند به خورد مردم بدهد. درست شد؟ اگر اون دین منحرف باشه، قتل سید الشهدا را قربتاً الله نستجیر بالله، خاک بر دهنم مثل اون مثال قبل راحت میکنه. برای همین شما نسبت به سر سید الشهدا میبینی که زن خولی و راهب دیر نور میبینن، اونا سنگ میزنن. اینجوریه دیگه. معاندان دنبال این بوده لعن کنه اینا رو پیغمبر، نفرین کنه. هر آدمی که نفرین نمیکنه پیغمبر در مباهله، اینا اینقدر عناد داشتن که قرار بوده نفرینشون کنه پیغمبر. اینا اون 5 نفر رو میبینن میگن نه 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 ما مباهله نمیکنیم. ولی تو کربلا امام حسین نمیفهمد جز من پسر پیغمبری رو زمین نیست، اونا هلهله میکنه.
مال تدینشونه. خیلی خطرناکه اگر کسی تدین پیدا کنه. حرف اینجا زیاده، فرصت نیست، بعداً عرض میکنم. تدین اگر درست نباشه به آدم یه اطمینان خاطر میده، قربتن الله بره تو شکم کار. این داعش که به وجود اومده همینجوری یهو داعش به وجود اومده؟ نه خیلی. حالا من یه مثال از گذشته میزنم که به شما عرض کنم که اشتباه نکنیم. اگر کسی میخواهد داعش به وجود نیاد، کربلا رخ نده، باید سر چشمه تحلیل رو درست کنه. من برای اینکه واضحش کنم که این اتفاقاتی که تو کربلا افتاد عیناً قبلا افتاده، منتها با آدمای غیر معصوم، عادتشون بوده، براتون مثال میزنم. تفاوت دو رفتار رو ببینید تا معلوم بشه که از روز اول اسلام نبود یکی از اینا، و کافیه که تو جامعه اون جریان اسلام دیده بشه بس. سال 40 این اتفاق افتاد. جناب ابوذر سلام الله علیه روایتی داره که میفرماد که تعوذت بالله من یوم الاوره. من با خلاصه گفتم، یه قدری وسطش رو زدم چون از دو چیز استعاذه کرده. گفته پناه میبرم به خدا از روز اوره. اوره چیه؟ اوره یعنی هر چیزی که باید ازش حفاظت بشه. خانه ما همینطوره. ان بیوتنا اوره داریم در قرآن. میخواستم بگن یا رسول الله این قفل مفل نداره، بیایم جنگ دوز میزنه. بیوتمون اورن، باید پوشانده بشه، مراقبت بشه. لزوما هم چیز بدی نیست. در و جواهر تو خونه شما اوره، باید پوشیده بشه، حفاظت بشه. روایت داریم زنها اوره هستن، مراقبت میخوان. این مثبتشه. یه چیز دیگه هم هست که اونها هم باید پوشیده بشه، اونم نباید رو خلاصه برملا بشه. منظورش دومی بود. ابوذر گفت تعوذت بالله من یوم الاوره، از روز عورت به خدا پناه میبرم. خدای من نباشم، زنده نباشم اون روز. گفتم اون روز چه روزیه؟ مثلا استیاب ابن عبدالبر خیلی کتابا نقل کرد. گفت روزیه که میریزن یه عده مسلمون ادعایی، نوامیس مسلمین را اسیر میگیرن، به عنوان کنیز میبرن وسط بازار میفروشن. برای اینکه مردم میخوان جنس بخرن ورانداز میکنن. این مال سال 40. اینا قرار بود تو کربلا هم همچه غلطی بکنن، خدا اجازه نداد. میگم خدای من زنده نباشم اون رو. این همه ابوذر حادثه دیده، میگم خدا رو نباشم اون روزو ببینم. حالا الان عرض میکنم کی بود که ریختن زنان یمنی تحت حکومت امیرالمومنین رو گرفتن، بردن، ساق پای اینها رو باز کردن که هر کی میخواد بخره ورانداز کنه، دست بزنه ببینه، انتخاب کنه. نستجیر بالله. این مال دوره معاویه است. ابوذر میگه من نباشم ببین این فضاحت و این آبروریزی و این جسارت به خدا رو. ماجرا چی بود؟ ماجرا این بود که به اصطلاح امروز معاویه جنگ هیبریدی علیه امیرالمومنین درست کرد. جنگ هیبریدی یعنی جنگی که نه اقتصادی فقط، نه نظامی فقط، نه فرهنگی فقط، همه ابعاده، برای اینکه مردم پشیمون بشن از حکومتشون. با ما هم این کارا میکن، بگن چه غلطی کردیم حکومت علی بن ابی طالب. ول کن آقا، نه امنیت داریم، نه پول داریم، نه جون داریم، بچه‌هامون کشته شدن، هیچی نداریم، گرونی، قحطی، فلان، خسته بشن، خودشون غلط کردیم.
از زمانی که جنگ نهروان امیرالمومنین با خوارج میخواست شروع بشه، معاویه که فهمید امیرالمومنین صلوات الله علیه گرفتار مشکلات داخلیه، گروه های 500 1000 2000 3000 نفری کاربلد نظامی در نهایت قساوت گفت حمله کنید، به هر جا رسیدید بزنید بکشید، با وحشیگری که رعب ایجاد کنه. بچه سر ببرید، شکم زنها رو بدرید که اصلا اسمتون اومد باردارها بچه سخت کنن. کسایی که از هیچی نمی ترسن بترسن. دقیقا این شیوه داعش بعدن دیگه. یه عملیات انتحاری میکردن، یه جا رو میترکوندن، همه در میرفتن، چون میدونستن وایسه هیچی جلودار، هیچ خط قرمزی نداره. خیلی هم داعش یا موحد بودن به ادعای خودشون، همین مسیر، هیچ خط قرمزی نداشتن، هیچی. ریختن مثلا عبیدالله ابن عباس رو بگیرن، پسرعموی امیرالمومنین نبود، 2 تا بچه 10-12 سالش رو جلو زنش سر بریدن. چرا؟ این چیکار کردن؟ هیچی، خودش نیست، بچه‌شو سر میبرد. خودشو پیدا نکردی زنشو بگیر شکنجه کن. این یه منطق بود، یه فکر بود. کربلام ادامه همون بود. من به عمد قبل از سال 40 نمیخوام برم، به عمد قبل از سال 40 نمیخوام برم. قبلش هم همین شکلی بود بسیاری از اوقات. یعنی خشونت بی حد و حصر، منتها اون خشونت های قبلی رو با تکفیر کارشون رو پیش برده بودن. مثلا با نامسلمون جنگیدیم که بقیه هم بگن خب به درک رفت. تو کربلا هم همین کارو خواستن بکنن، برای همین به نماز حضرت تیر زدن. یعنی با کسی که از دین خارج شده داریم می جنگیم. و فکر نکنید بازار بردن مثلا برای اینکه مثلا اینا رو بچرخونن مردم هو کنن، نستجیروا بالله. فشار روحی میخواستن بیارن. صبی اهلک کالعبید و یطاف علیهم فی الاسواق. منتها خدا نخواست این اتفاقات تو کربلا بیفته که آیت بشه. اگر اون مردم مدینه با سید الشهدا همراه شده بودن اتفاقات نمیافتاد. از هر چه میترسیدن سال بعد تو هر سرشون اومد، از هر بی‌آبرویی که میترسیدن. این نشد تو کربلا. خدا منصرف کرد اذهان این نانجیب ها رو. ولی خیلی فشار روحی به اهل بیت آوردن. این یه طرف. سال 40 به جرم اینکه یمنی ها قیام نکردن علیه حکومت امیرالمومنین، مثلا الان شما هیچ کدوم اسلحه که دستتون نگرفتید علیه جمهوری اسلامی، که همین کار خاصی نگفتن آقا خیلی طرفداری یا خیلی حزب اللهی هستی یا خیلی ضد انقلابی. همینی که علیه حکومت امیرالمومنین نیستی پس علیه مایی. جرم یمنی‌ها این بود. از مدینه شروع کردن، زدن، ترکوندن، از کنار مکه رد شدن، چون خودشون کسکارشون مکه بود، آمدن رفتن یمن و هر وحشیگری که به ذهن نمیرسه انجام داده. امیرالمومنین صلوات الله علیه جاریت ابن قدامه رو فرستاد در برابر اینا. حالا من 2 تا جمله میگم، بحث اینجا نگه میدارم. وحشیگری اونا شروع کردن. اینجا باید آقا مثلا تو ذهن ما اینه که بگه اقلش این برو مقابله به مصر کن، درسته؟ این طرف دین داره. لا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا. حضرت فرمود که بعضی از این خانواده ها و قبایل مسیر کمک به اونا کردن. تا مطمئن نشدی کسی به اونها کمک کرده، کشتن که هیچ، حق اهانت نداری. حالا فردا متن میارم میخونم، تو ماشینه، وقت نبود دیگه متن کتابو نیاوردم، هم تبری ذکر کردم هم دیگران. حق اهانت نداری، نه حق کشتن. جز حق نمی کشی. یعنی نگو چون اونا آمدن امنیت رو به هم زدن، وحشی کردن، ناموس مسلمان رو حد که حرمت کردن، ما هر کاری دستمون بر. نه خیر، ما مسله نمی کنیم. بعد تأکید حضرت اینه به مسلمان و معاهد
مسیحی به اونا کمک کرده، 5 تا مشکوکی 3 تاشون کمک کردن یا 2 تا. تا مطمئن نیستی حق نداری اهانت کنی. اهانت نه قتل. خب این 2 تا اسلام دیگه واقعا که آقا نسبت به امیرالمومنین و معاویه میفرماد جنگ ایمان و کفر، توحید و شرک چیه؟ پس واقعا اگر یکیش اسلام و یکیش اسلام نیست اصلا. و کربلا تکرار هموناست. حضرت فرمود از صدق دروغ نداریم. هیچ مجوزی نداری که حالا اونا هر غلطی کردن تو یه ذره تعدی کنی، ابدا. حق ظلم نداری. او سر پسر عبیدالله ابن عباس رو بریده، تو هم بری سر پسرش رو بری. نداریم، خودش رو باید مجازات کن. در حالی که میدونید کسی که اینجور وحشیانه غارت کرده خشم عمومی رو برانگیخته. حضرت تازه داره آرامش هم میکنه. این یه جمله رو بگم بحث اینجا نگه دارم. برای یکی از این غارت ها معقل ابن قیس رو فرستاده بود امیرالمومنین. نامه نوشت، طرف رو رفت زد و بیرون کرد. نامه نوشت بسم الله الرحمن الرحیم. اولین جملهش اینه ما به دستور سیره شما عمل کردیم. یعنی چی؟ با اینکه اونا غارتگر بودن ما جنگ را شروع نکردیم. جمل رو شما ببین، در جمل طلحه و زبیر و عایشه ریختن تو بصره، یه 40 تا یه 700 تا رو به بدترین شکل کشتن با شکنجه. امیرالمومنین صلوات الله علیه روز جمل فرمود که یه نفر بره برای اینا قرآن بخونه، اینا رو دعوت کنه که از این خر شیطون بیان پایین و هر کس بره تیرش میزنن. میدونم چرا این کارو میکنی؟ ما شروع کننده نیست. خشم که اصلا جنگ جای خشمه ها. میکشیم، ما گوسفند رو نمیتونیم بکشیم ولی تو جنگ آدم میکشیم. جای خشم جنگ، خشم فلا، خشمش تو دستشه. این جریان این طرف قرآن میخونیم، تیرم میزنن، ما شروع کننده نیستیم. حالا یه جمله بگم یادگاری و باقیش میذارم فردا. ابن ابوالحدید میگه از بس علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه آقا و مهربان بود. شیعه نیست که ابن ابوالحدید معتزلیه. میگه میانگین گرفته. شیعیان او برخلاف ما مهربانن. اون که اصلا انگیزه ای نداره همچین اعترافی بخواد بکن. شیعه‌ای که میشینه با یه روزه مبهم با اشاره گریه میکنه لطافت داره. امیرالمومنین صلوات الله علیه شنید مردی زنش رو ترسونده از خونه بیرون کرده، شمشیر کشید. نه ناموس خودشو. این 2 اسلامه، اصلا 2 اسلامه. شروعش هم کربلانی. هر کس بگه شروع کربلاست داره آدرس غلط میده. مثل همون مثالی که زدم که گمراه کنه همه رو. کربلا که شروعش نیست. کربلا تکرار مکرراته. چند روز بود پیغمبر از دنیا رفته بود که با دخترش اونجوری عمل کرد. تکرار مکررات کربلا. حالا باقیش انشالله بعدا. آقا توسلتون چیه میشه؟ من میشناسم بعضی از اولیاء خدا رو، حالا که به من واگذار کردن که من یه دهه فاطمیه منبر خونش رفتم، یه روزه شیرخوار بخون. عجیبه این. بیچاره ها بهش پناه میبرن، اونهایی هم که اهل دلسوزیان جگرشون اونجا سوخته. وقتی اومدن خبر دادن مختار قیام کرده، منهال ابن عمرو میگه رفتم پیش زین العابدین، گفتم آقا مختار، فرمود کوفه چه خبر؟ گفتم آقا مختار قیام کرده، قتله رو داره میکشه. میگه از هیچ کس سراغ نگرفت. همون هرمله چه خبر؟
واقعا تو هیچ مجلسی یک جا نمیشه غلطهای این ملعونو گفت. چه کرده؟ حالا من یه اشاره فقط میکنم. می اومدن مقابل خیمه های امام حسین علیه السلام، مشک رو زمین میریختن، میگفتن به حیوانات میدیم. این اسلامه؟ این چه اسلامیه؟ این چه تدینیه؟ این چه اعتقاد به قرآنیه؟ این همه وحشیگری، وقیح شدن، این همه حرامی بودن. چون شب جمعه است من از اینجا شروع میکنم. آقا وسط میدان بود، همه شهید شده بودن. فلما صار الحسین فردا وحیدا، تک و تنها که شد، نظر یمینا و شمالا، چپ و راست رو نگاهی کرد، دید همه افتادن. اینجا یه دغدغه ای رو به زبان آورد. آقا بیش از ما میدونه اون حرامی ها کیان، اینا چه وقی هایی هستن. صدا زد هل من ذابن یذب عن حرم رسول الله، کسی هست از ناموس پیغمبر دفاع کنه؟ شروع کردن به هلهله کردن. برای اینکه ناموس پیغمبر در خطره اونا هلهله کردن. این طرف بانوان غیور بودن، دیدن سید الشهدا نگران اینهاست، خیلی دلشون سوخت. تا کسی شیعه خالص نباشه اینو متوجه نمیشه که آدم دلش میخواد همه چیزشو فدای امامش کنه. ببینه امامش نگرانشه. تو اون لحظه با اون تشنگی ارتفعت اصوات النساء بالعویل والبکا، گریه خانوما بلند شد از این که آقا وسط میدان لحظات آخرش هنوز نگرانه. این نگرانی هم بود تا آخر. شروع صدا گریه اینا که بلند شد، آقا برگشت، مظهر غیرت خدا، هیکل توحید رب العالمین برگشت خانوم ها رو آرام کنه. دیدی آقازاده رو دست به دست میکنن، دیگه نمیدونن چیکار کنن. سر افتاده، گریه صدا نداره، آرام گاهی لبها رو باز و بس میکنه، کارش تمامه. دو سه جور نقل من یکیشو عرض میکنم. اتفاقا این بیشتر جگرسوزه. شما خیلی مناعت طبع داشته باشی، برای خودت هیچ وقت تقاضا نمی کنی. گرچه خلاف قرآن نیست تقاضا کردن اگه اضطرار باشه. اما شما فرض کن تو خیابون داری راه میری، میبینی یه ماشینی زد به یه بچه‌ای و فرار کرد. بچه رو بغل میکنی، به هر کسی رو میزنی که این وضعش خطرناک. اصلا اتفاقا فتوت اینجا همینه. اینجا فتوت شکستن خوده. بچه رو که با آقا دادن دید کارش تمامه، رفت وسط میدان. یا قوم ان لم ترحمونی. پسر اون بانویی که امیرالمومنین فرمود در طول زندگی مشترکمون به من رو نزد. یا قوم ان لم ترحمونی فرحموا هذا الطفل. چند بار تو کربلا آقا داشت صحبت میکرد، از ادامه کلام منصرف شد، کار از کار گذشت. داشت اینو بیان میکرد، دید بچه تکون خورد. میگه تا برگشت به او رو نگاه کرد، 300 سال پیش شاعر عرب میگه دفع الیدین الی ابیه مودعا. میگه تا این بچه تیر خورد، یهو دستاش که رفت بالا، کنه داره با بابا ودا میکنه. یه نگاه به این آقازاده کرد، دست زیر گلوی او گرفت، به آسمان پاشید. من ندیدم جای دیگری این کارو کرده باشه. آسمان رو نگاه کرد و درس کرد خدایا اگر نصر نازل نمیشه به من صبر عطا کن. هیچ جای دیگری هم نداریم که بهش تسلیت گفته باشن جز اینجا. خطاب آمد دعه یا حسین. حسین جان دل بکن، تو که از همه دل کندی، دل بکن. فإن له مرضعا فی الجنه.
معلومه دغدغه آقا برای گلوی شیرخوار نیست، انقدر تشنه بود. فإن له مرضعا فی الجنه. نه الان ترمیم میکنن، الان سیرابش میکنن. یه جمله دیگه هم عرض کنم برم. قدیمی ها میگفتن که آقا اینجا میخواست بره سمت خیمه ها، یه قدم میرفت یه قدم برمیگشت. من اینو ندیدم ولی ظاهرا درسته متاسفم. چرا شو عرض میکنه. خب بچه رو وقتی بچه ای از دنیا بره اول میبرن پیش مادرش، مادر ببینه. اما آقا سمت خیمه مادرش نرفت، رفت پشت خیام. اون مادرم از خیمه بیرون نیومد. ولی مرحوم آیت الله قروی اصفهانی که استاد آقای بهجته یه بیت گفته اینجا از زبون حاله. اون مادر نیامد بیرون، مادر هر جا ابراز کرد برای امام حسین گریه کرد. یعنی بمیرم برات حسین جان که رود نشد. بچه رو بدون اینکه من نشون بدی بردی پشت خیمه دفنش کردی. مرحوم آیت الله قروی اصفهانی یه جوری گفته انگار مادر، یه زن انگار شعر گفته. با اینکه ایشون وقتی آثار علمیشو ببینی طلبه ها متوجه خیلی وقتا نمیشن عباراتشو، سنگین حرف میزنه. میگه همینجوری که تو خیمه نشسته بود و به احترام آقا بیرون نیومده بود، اینجوری گوشه خیمه رو پردهشو کنار زد، میدان رو دید، اینجوری گفت. خب بچه رو چجوری از شیر میگیرن؟ بعضیا با تربت، بعضی با غذا کمکی. گفت ما خلط ان السهم للفطامی. دیده بودن با هر چیزی بچه رو از شیر بگیرن. فکر نمی کردم بچه منو با تیر از شیر بگیرن. حتی ارتنی جهرتن ایام.